میخوام یک تکنیک ساده و مؤثر برای کنترل کردن زمان اورگاسم بهتون یاد بدم که بتونید بیشتر خودتون رو نگه دارید، حسابی از خجالت پارتنرتون در بیاید و در این روش هیچ گونه نیازی به قرص و مواد شیمیایی نیست و همچنین نیاز به تمرینات سخت و زمانبری مثل تمرینات کگل هم نیست. این تکنیک ساده روشیه که بازیگران فیلم‌های پورنوگرافی ازش خیلی استفاده میکنن و اگر فقط از همین یک تکنیک استفاده کنید میتونید زمان رسیدن به اورگاسمتون رو حداقل 2 برابر کنید و وقتی توش استاد بشید میتونید کلاً فرایند اورگاسم رو تحت کنترل خودتون بگیرید و اصلاً به اورگاسم نرسید یا هر موقع که دوست داشتید به اورگاسم برسید. علاوه بر این تکنیک میخوام یک تکنیک فوت کوزه‌گری هم بهتون آموزش بدم که در انتهای ویدیو به اون اشاره میکنم، پس تا انتها با من همراه باشید. سلام میکنم بهتون به مجله سلامتی دکتر نیما. خیلی خوش اومدید. من دکتر نیما هستم، پزشک عمومی و سعی میکنم تجربیات خودم در حرفه پزشکیم رو به صورت ویدیوهای آموزشی با شما هم به اشتراک بذارم تا بتونید استفاده کنید. وقتی که آقایون نزدیک به اورگاسم یا انزال میشن، یک فرایند مشترک در بدن همه آقایون اتفاق میفته و بدون این فرایند رسیدن به اورگاسم یا انزال اصلاً ممکن نیست. در بدن هممون این اتفاق رخ میده، اما چون به صورت کاملاً غریزی و ناخودآگاه این اتفاق میفته معمولاً متوجهش نمیشیم. اما اگر بهش دقت کنید میتونید این عامل رو کنترل بکنید. چه چیزی است که توی بدن همه آقایون مشترکه و نزدیک به زمان انزال اتفاق میفته؟ انقباض. پایه اصلی اورگاسم شدن در آقایون انقباضه و اگر ما این پایه اصلی رو بتونیم به کنترل خودمون در بیاریم که میتونیم و ساده هم هست، میتونیم اورگاسممون رو کنترل بکنیم. حالا باید توضیح بدم که منظور از این انقباض که در تمام آقایون مشترکه چیه. وقتی که آقایون تحریک جنسی میشن، چه توی یک رابطه جنسی چه توی یک فرایند خود ارضایی، به مرور تحریکات جنسی افزایش پیدا میکنه تا به اون قله نقطه جنسی برسیم و بعد از اونه که اورگاسم شدن به وجود میاد. به مرور که تحریکات جنسی بیشتر و بیشتر میشه، بدون اینکه متوجه بشید یک سری عضله‌ها در بدنتون منقبض و سفت میشن، مخصوصاً عضلات اطراف ناحیه تناسلی. هدف بدن ما از ایجاد این انقباضات عضلانی اینه که اون انرژی مردانه و اون تحریکات جنسی رو مثل یک فنری که جمع شده در خودشون ذخیره بکنن و وقتی که شما به قله تحریک جنسی رسیدید به صورت ناگهانی رها بشن تا شما از اون قله به سمت پایین سقوط کنید که در واقع همون اورگاسم شدن. حالا چطور میتونیم جلوی این سقوط آزاد ناخواسته رو بگیریم و تحت کنترل در بیاریمش؟ با کنترل کردن انقباضات عضلاتمون. بدون وجود عضله‌هایی که سفت شدن و انرژی رو در خودشون ذخیره کردن، امکان نداره که انزال یا اورگاسم رخ بده. به طور کلی بدن انسان طوری طراحی شده که وقتی بسیار شل و ریلکس هست اصلا نمیتونه اورگاسم بشه. ما میتونیم از این دانش به نفع خودمون استفاده کنیم و با توجه بیشتر به بدنمون و فرایندهایی که در بدنمون انجام میشه انرژی انقباض عضلاتمون رو به دست بگیریم. چطور این کار رو انجام بدیم؟ من در 2 مرحله بهتون آموزش میدم که بسیار ساده هم هست و از همین امشب میتونید شروع کنید و حتی ازش نتیجه هم بگیرید. قدم اول، عضلاتی که در حین تحریک جنسی در بدنتون منقبض و سفت میشن رو شناسایی کنید. بعضی از آقایون از تمام عضلات بدنشون استفاده میکنن به صورت ناخودآگاه، یعنی در وقتی که نزدیک به اورگاسم میشن و تحریک جنسیشون زیاد میشه کل بدنشون منقبض میشه، از بازوها بگیر تا سینه تا کمر تا شکم و تا ران و ساقها.
اما اکثر آقایون بیشتر عضلات ناحیه تناسلیشون فعال میشه، یعنی عضلات شکم، عضلات ران و عضلات باسن. هر فردی خاص هستش و این مهمه که شما در خودتون این عضلات رو شناسایی بکنید. پس دفعه بعدی که وارد رابطه جنسی میشید یا میخواید خود ارضایی انجام بدید، دقت کنید ببینید کدوم عضله هاتون صفر شدن و دارن اون انرژی مردانه رو در خودشون ذخیره میکنن. قدم دوم، عضلات بدنتون رو اسکن کنید و اونهایی که منقبض هستن رو ریلکس، شل و آزاد کنید. این کار رو میتونید از بالا به پایین یا برعکس یا هر روش دیگه‌ای که دوست دارید انجام بدید. مثلا دقت کنید که اگر عضله شکمتون منقبض شده، یک دم عمیق بگیرید، یک بازدم طولانی و عضله رو شل و ریلکس بکنید. بعد برید سراغ گروه عضلات بعدی. مثلا برید سراغ عضلات ران. اگر اون رو میبینید که سفت و منقبضه، باز یک دم عمیق، یک بازدم آهسته و شل و ریلکس. اگر در کنترل کردن گروه‌های عضلانیتون مشکل دارید، مثلا نمیتونید منحصراً عضلات رانتون رو شل و ریلکس کنید، برعکسش رو انجام بدید. یعنی اول اون عضلات ناحیه رو به شدت سفت و منقبض کنید تا کنترلش رو به دست بگیرید و بعد شل و ریلکسش. هرچه بیشتر با فرایندهایی که در بدنتون رخ میده آشنا باشید و بهشون دقت کنید، بهتر میتونید فرایند ارگاسمتون رو تحت کنترل در بیارید. یکی از مهمترین دلایل زود انزالی در آقایون اینه که با بدنشون به مقدار کافی آشنا نیستن، برای بدنشون وقت نمیذارن و بهش دقت نمیکنن. عجله نکنید، از زمان استفاده کنید، از بالا به پایین حرکت کنید و عضلاتون رو شل و ریلکس کنید و اگر لازم بود حتی 2 یا 3 مرتبه این کار رو انجام بدید. اگر موفق نشدید و در حین انجام این حرکات به ارگاسم رسیدید، این یعنی که این پروسه رو دیر شروع کردید و سعی کنید دفعه بعد به سیگنال هایی که بدنتون میده بیشتر دقت کنید، به فرایند جمع شدن انرژی در عضلاتتون بیشتر دقت کنید و زودتر دست به کار بشید. میتونید این تکنیک رو در زمانهای خودارضایی تمرین کنید تا وقتی وارد رابطه جنسی میشید در تخت حرفه‌ای عمل کنید. به قدرت این تکنیک شک نکنید و حتما امتحانش کنید. این تکنیک اونقدر قویه که اولا همونطور که گفتم ستاره های فیلم های پورن ازش بسیار استفاده میکنن و دوما افرادی که خیلی حرفه‌ای استاد میشن تو این کار بعضاً به درجه ای از کنترل ارگاسمشون میرسن که کلاً اون نعوذ آلتشون رو حتی از دست میدن. اگر شما به این لول رسیدید ممکنه که دچار ترس و نگرانی بشید و یه خورده اعتماد به نفستون در رابطه مورد لطمه قرار بگیره، اما به نظر من کاملا برعکس، اتفاقا خیلی هم خوبه، چون این نشون میده که چقدر با ارگاسم شدن تو اون جلسه فاصله دارید و چقدر میتونید بیشتر توی رابطه جنسی باشید و لذت ببرید و لذت برسونید. این تکنیک علاوه بر اینکه بسیار مؤثر و قدرتمنده، نسبت به سایر روش‌ها مثل تقویت عضله‌های کف لگن و تمرینات کگل بسیار ساده تره و سرعت پاسخدهیش هم خیلی بالاتره. در عوض من از شما درخواست دارم که وقتی این روش رو تست میکنید که حتما توصیه میکنم امتحانش کنید، برگردید به این ویدیو و در بخش کامنت ها بنویسید که در شما کدوم عضله ها در حین تحریک جنسیتون سفت و منقبض میشدن. در ضمن اگه تا اینجا از ویدیو خوشتون اومده، قبل از اینکه من یک روش مکمل هم بهتون معرفی کنم، با لایک کردن این ویدیو از این ویدیو حمایت کنید، با سابسکرایب کردن کانال ویدیوهای بعدی رو از دست ندید و حتما این ویدیو رو با دوستاتون به اشتراک بذارید. و یک روش مکمل یا جایزه هم که میخوام بهتون آموزش بدم اینه که حتما قبل از رفتن به یک رابطه جنسی 2 تا 3 ساعت قبلش یک خودارضایی انجام بدید. چون رفتن به یک رابطه جنسی وقتی مدت زیادی از آخرین زمان ارگاسمتون گذشته باشه، مثل این میمونه که با یک باک پر از بنزین وارد رابطه بشید
و باک پر از بنزین با یه تحریک کوچولو آتیش میگیره. بهتره که باکتون تقریباً خالی باشه و در حین رابطه این باکتون رو پر و پرتر کنید تا به اون نقطه برسید و بتونید یک سقوط آزاد زیبا و خوب داشته باشید. خیلی ها این نکته رو میدونن و اما رعایتش نمیکنن، ولی نکته‌ایه که بسیار میتونه عملکرد شما رو در تخت خواب افزایش بده و پارتنرتون رو ازتون راضی تر بکنه. مرسی که تا آخر ویدیو من همراه بودید. خدا نگهدار.